امروز قراره که درخت کریسمسمون رو درست کنیم. دقیقا همینجا پشت من قراره که باشه، ولی قبلش باید بریم پایین درخت و لوازم تزیین اینا رو همه رو بیاریم بالا. بالاخره کل لوازم آوردیم بالا. این که درخته، اینا همه لوازم تزیینن. اولین قسمت با موفقیت انجام شد. میز اولش رو درست کردیم. پایه اولش الان داریم اوکی میکنیم که بعدش یه رو هم دیگه سوار کنیم درخت رو. درخت که توی پایش میاد بغلش اینجوری این پیچا رو داره که باید اینجوری صفر کنید که قشنگ محکم بشه وسط اون. تقریبا تا سقف رسیده. اینو چند سال پیش از ترکیه گرفتیم ولی اینو از همینجا. خونه ما دیگه واقعا انگار برف اومده. مال این درخت هم اینطوریه، ریخته داشتیم بازش میکردیم. براونی هم که تو هر شرایطی خوابیده فقط. بالاخره بعد از نیم ساعت سوسانا همه لامپا رو وصل کرد. اوچ. این بودش. سوسانا چون که خیلی دوست داره این درخت کریسمس و اینا رو، من میذارم که خودش بیشتر کارا رو انجام بده. فقط جایی که کمک نیاز داره بهش کمک میکنم. الان اونا رو برداشتش که اول این یکیه رو بزنه دوباره اونا رو بذاره. اینا رو هم ببینید چه باحاله. خب تا اینجای کارا رو دیگه انجام داد. الان دیگه میرسه نوبت این توپا. تو سالهای قدیم بیشتر مثلا تزیینا همین توپا و چراغ و مثلا از اینا چیه اسمش، از اینا بیشتر بوده. ولی دیگه الان هر چی که قشنگ باشه دوست داشته باشن همه بس میکنن به درختشون. ما الان اونجا کلی این توپا اینا رو داریم. اینا هم همه توپه. این هم برای براونیه، سانتا's favorite dog. الان که این یکی‌ها رو گذاشته دیگه مطمئن نیستیم که اون یکی هم بهش اضافه بکنیم یا نه. الان اینو همجوری داریم میذاریم ببینیم چه جوری میشه. شما هم به نظرتون تو کامنت برام بنویسید که به نظرتون با این بهتره یا بدون این. ما همینطوری میذاریم باشه، فقط همین اینه که اون یکی رو دیگه اضافه نمی‌کنیم چون که توپای دیگه هم قراره بس بشه، بعد دیگه احتمالاً خیلی زیاد شه اونطوری. اینا هم برچسب مال روی شیشه است، روی پنجره. ما وسط کار گشنمون شد دیگه، الان می‌خوایم غذا رو بزنیم بعد دوباره ادامه بدیم.
این یکی مدل شیشه هن و الان که سوسونا داشت در می آورد یه دونش افتاد خوب شد. اون توپایی که تو قسمت بیرونی بیشتر داشتیم میذاشتیم و تقریبا گذاشتم تو اطراف. حالا الان یه ذره باید بیشتر بذاریم، مخصوصا تو اینجایی که یه ذره میره به سمت داخل. الان داریم نگاه میکنیم همه چراغی که خاموش باشه چجوری میشه. الان داشتیم نورا یکم خاموش روشن میکردیم، یه ذره افکت بدیم به ویدیو. حالا بعدا میبینم نتیجهش چجوری شده که کار من کمتر بشه وقتی میخوام ادیت بکنم. اینو فقط شما ببینید چجوری دستشو گذاشته زیر صورتش خوابیده. یه چند تا استیکر هم الان داریم اینجا میزنیم. همه کارا رو کردیم، تموم شد. فقط روزهای دیگه احتمال داره سوسونا برای خودش یکم دیگه روی این درخته کار کنه، ولی برای امروز همه کارا رو انجام دادیم. فقط باید یه ذره تمیزکاری بکنیم اطرافو، بریم که بهتون نتیجه رو نشون بدم. این همون میزیه که همیشه اونجا بود، جای اون درخته. بعد دیگه الان برش داشتیم اینجا گذاشتیم، بعد روشو سوسونا اینا رو گذاشته. اینا اینجاه. اینو ببینید چقدر احمقه. بعد این هم اینجا گذاشته، این ورم که اینطوری شد. این روز از نزدیک بهتون نشون بدم. استیکرها هم که زدیم این رو و این هم از درخت. اینو میبینم یاد تام و جری میافتم. یه دونه از این جورابا اینجا، یه دونه دیگه هم سانتا این بره. یه دونه جین هم اینجا بود، چی شد؟ رفته این لا. اینو باید یکم بیارمش بیرونتر که معلوم باشه. اینا رو هم اینجا گذاشته. امیدوارم که از تماشای این ویدیو لذت برده باشید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. تا ویدیو بعدی، خدافظ.